برای چه زندگی میکنم؟ برای چه میمیرم؟ برای چه میخندم؟ برای چه گریه میکنم؟ من یک زمینی در تنگنا هستم. هیچگاه بر روی زمین پایبند نبودم. ترجیح میدهم پرنده باشم. حالم خوش نیست. دنیا را سر و ته نگاه میکنم. شاید که زیباتر شود و از بالا زیباتر. زندگی را همیشه یک فیلم کودکانه پنداشتم. آرزویم دگردیسی است. حس میکنم چیزی مرا به بالا میکشد. در بخت آزمایی زندگی شماره برنده با من نبود. حالم خوش نیست. نمیخواهم آدم آهنی باشم. برخاستن، سر کار رفتن، سوار مترو شدن، بازگشتن و خوابیدن. برای چه زندگی میکنم؟ برای چه میمیرم؟ برای چه میخندم؟ برای چه گریه میکنم؟ ترجیح میدهم پرنده باشم.